در این جلسه آموزش ترسیم نرده در رویت رو با هم خواهیم داشت. پس تا انتها با من همراه باشید. سلام، من الهام کیانی هستم و با کانال یوتیوب الهام آرکن لایف با شما همراهم. اگر تا به این لحظه کانال یوتیوب رو هنوز سابسکرایب نکردی، بزن رو دکمه سابسکرایب، نوتیفیکیشن رو اکتیو کن که به صورت روزانه آموزش های نرم افزار حرفه‌ای رویت رو با هم خواهیم داشت. در این جلسه میخوام مراحل ترسیم نرده در رویت رو بهتون آموزش بدم. بریم داخل رویت و بدون معطلی آموزش رو شروع کنیم. خب دوستان، پروژه جدید باز کردم، یونیت ستاپ رو تنظیم کردم و بریم که آموزش نرده رو با هم داشته باشیم. وارد تب آرکیتکچر میشیم. از پنل سیرکیولیشن ریلینگ رو ما داریم، پیدا میکنیم و پول داون منوش رو باز میکنیم. در قسمت پول داون منو یه اسکچ پس داریم، یه پلیس آن استیر رمپ داریم. دو حالت ترسیم نرده رو داریم، یا میتونیم به صورت اسکچ ترسیم کنیم یا اینکه پلیس آن استی رو بزنیم. بچه‌ها وقتی که اسکچ پس رو بزنیم یک پنل جدید برای ما باز میشه که ما میتونیم به صورت اسکچ نرده رو ترسیم کنیم. من اینو ببندم. وقتی که روی خود آپشن ریلینگ هم بزنیم بدون باز کردن پول داون منو به ما همین دسترسی رو خواهد داد. مثل دیگر فامیلی ها، نرده هم یه سری مدل های آماده در رویت داره که میتونیم ازش بهره مند بشیم که در قسمت پراپرتیز وجود داره. وقتی ما پراپرتیز رو، قسمت ریلینگ رو باز میکنیم، یه سری مدل نرده نگاه کنین اینجا وجود داره که ما میتونیم از هر کدوم که دوست داریم به سلیقه خودمون و نسبت به طرحی که داریم استفاده کنیم. و در قسمت پراپرتیز، در قسمت کانسترینت، سه تا گزینه اول برای ما بسیار مهمه. یکی بیس لوله که لولی که میخوایم نرده رو اون ترسیم بشه رو داریم. دومی بیس آفسته، یعنی آفست از سطح لول. و یه دونم آفست فرام پس داریم، یعنی یه آفستی، یه فاصله از مسیر ترسیم نرده به ما میده. حالا در طول ترسیم نرده من اینا رو بهتون آموزش میدم. اوکی، وقتی که میخوایم به صورت اسکچ ترسیم کنیم از یه سری از این ابزارهای دراینگ باید استفاده کنیم. اول از همه من لاین رو بر میدارم و در لول 1 شروع به ترسیم نرده میکنم. نکته مهمی که در ترسیم نرده به صورت اسکچ وجود داره اینه که تمام سیگمنت ها باید به هم متصل باشن. راهی که ما میتونیم کنترل کنیم و شناسایی کنیم که ارور نگیریم که سیگمنت ها به هم وصلن، یه دونش اینه که پریویو رو روشن بذاریم. ببینین اینجا در انتهای سمت راست تب مودیفای در قسمت آپشن گزینه پریویو رو اکتیو کنیم. و دومین مورد این که اینجا چین رو مطمئن باشین که اکتیوه، یعنی تمام خطوطتون به صورت متصل به هم دیگه ترسیم میشه. برای ترسیم به صورت اسکچ بهتره در 3D قرار داشته باشیم تا بتونیم پریویومون رو داشته باشیم. بذارید بیارم جلو. وقتی که کلیک میکنیم باید خطوط به صورت پیوسته ترسیم بشه که هیچ اروری نگیریم. اولین خط رو که ترسیم میکنم میتونم در ادامش، به خاطر اینکه چینم اکتیو، دکمه چین رو اکتیو کردم، در ادامش نرده رو ترسیم کنم بدون اینکه خطوط از همدیگه منفصل بشن. میبینین یه پریویو هم داریم و اگر من همینطور به ترسیم ادامه بدم پریویو رو بعد از هر کلیک کردن بر روی صفحه به ما نشون میده، یعنی یه پیش نمایشی از ترسیم نردمون به ما میده. اگزیت که بزنم ما کل نرده رو میبینیم و اگر من الان فینیش رو بزنم بدون ارور نردمون ترسیم شده و هیچ مشکلی نداره. نردمون بر روی سطح لول 1 ترسیم شده. اگر ما بخوایم در دو جای مختلف نرده داشته باشیم حتما باید نرده های متفاوت ترسیم کنیم، یعنی به صورت مجدد بیایم نرده رو ترسیم کنیم. الان من اگر بیام اینجا این نرده رو ترسیم کنم، میبینیم پریویو رو داریم. یه نکته‌ای که ما میتونیم ازش استفاده کنیم که ارور نگیریم اینه که این پریویومون اکتیو باشه در هنگام ترسیم نرده. من وقتی میخوام اینجام نرده داشته باشم، وقتی که میام این رو ترسیم میکنم اسکیپ که بزنم دیگه پریویو به هم نشون نمیده.
این الان نشون میده که یه مشکلی هست. یعنی اگه فینیش رو بزنم به هم ارور میده که باید خطا به هم دیگه به صورت کانتینیوس باشه و پیوسته باشه. بچه اگه کویک اسکچ رو بزنین تمام طرحی که کشیدید پاک میشه. این رو دقت کنین ببینین کلن پاک میشه. حتما کانتینیوی بزنید. خب پس اگر بخوایم ترسیم نرده داشته باشیم حتما باید به صورت متصل به هم باشه. انواع مختلف نرده رو اینجا داریم. ببینین من اگر بخوام نرده بعدی رو ترسیم کنم حتما باید اسکیپ بزنم، از حالت سلکت خارج بشم، دوباره ریلینگ رو بزنم و نرده بعدی رو ترسیم کنم. این دفعه بیایم با گلاس پنل ترسیم کنیم یه مدل دیگه ای از نرده. اسکیپ میزنم، میبینید پیشنمایش رو به من میده. یه پریویو از این نرده رو دارم. فینیش که بزنم بدون هیچ ایروری نرده رو خواهم داشت. دوباره ریلینگ رو میزنم. بچه میتونید مدل های مختلف ریلینگ رو اینجا امتحان کنید. من یه دونه دیگه فایل اینجا باز کردم که از قبل براتون مدل های مختلفش رو ترسیم کردم. میبینید که به صورت محدود چند تا مدل نرده که خود رویت به همون داده. دوستان اگه من یه فلور اینجا ترسیم کنم بر روی لول 1، دوباره وارد 3D که بشم، اینا رو میبندم و میذارم روی حالت ریالیستیک. خب ریلینگ رو میزنم، وارد اسکچ میشم. از اینجا یه دونه نرده انتخاب میکنم و ترسیم میکنم. این نرده‌ای که ترسیم کردم. فینیش رو میزنم. وقتی نرده به صورت انتخاب در قسمت پراپرتیز ما میتونیم بهش بیس آفست بدیم و همچنین آفست فرام پس بدیم. همچنین میتونیم حتی لولش رو عوض کنیم. یعنی شما میتونید نرده رو ببرید روی لول 2 قرار بدید. یه لول رفت بالا. الان من بزنم روی یه دونه از نماها، ببینید دقیقا روی لول 2 قرار گرفته. خب میخوام فعلا روی لول 1 باشه. نرده رو وقتی انتخاب میکنم یه بیس آفست میدم. یعنی از سطح لولمون میتونیم آفست داشته باشیم. یه آفست زیاد میدم که قابل مشاهده باشه. میبینین از کف لول به ما آفست داده. اگر عدد مثبت بدیم که از سطح لول به سمت بالا میره، من این فلور رو ترسیم کردم که ملموس تر باشه. ببینید از سطح لول، از کفی که ترسیم کردیم 1 متر رفته بالا و ما میتونیم عدد منفی هم به بیس آفست بدیم. یعنی مثلا میتونیم بگیم که منفیه نیم متر برو پایین. ببینید الان از سطح لول نیم متر رفته پایین. این رو هم در نظر داشته باشین که بیس آفستمون هم میتونه منفی باشه هم مثبت. کنترل زی میزنم که بیاد روی سطحش. گزینه آفست فرام پس رو بهتره از روی لول براتون توضیح بدم. روی حالت ادیت پس برم که شما مسیر نرده رو داشته باشید. این خط مسیر نرده است. شما وقتی آفست فرام پس میدید هم میتونید منفی بدید هم مثبت. وقتی منفی بدیم عدد بزرگ میدم که باز هم ملموس باشه. میبینید نرده نسبت به مسیرش حرکت میکنه و اگر من عدد مثبت بدم میبینید که نسبت به مسیرمون، نسبت به مسیر نرده اینجاش تغییر میکنه. پس بیس آفست و
offset from pastمون هم میتونه مثبت باشه هم منفی. دوستان به پایان این جلسه از جلسات آموزشی نرم افزار روید رسیدیم. در این جلسه آموزش دادم که چطوری به صورت اسکیل پرده‌هاتون رو ترسیم کنین. نکات بسیار مهمی در این جلسه ذکر شد که در صورتی که رعایت نکنید دچار مشکل میشید. پس کل جلسه رو با دقت ببینید. اگه شده چند بار ببینید. مبحث نرده هم مقداری گسترده و پیچیده است به خاطر اینکه نرده از فامیلی های مختلفی تشکیل شده و تنظیمات متفاوتی داره. اگه این ویدیو براتون مفید بود لایک کنید، برای دوستانتون شیر کنید. مرسی که تا این لحظه همراه من بودید. خدا نگهدار.